خب، بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. درس خود ما و شما امروز از قسمت آفیس پکیج یا برنامه ورد چیکار میکنیم شروع میکنیم. در نخست ما و شما بریم یک معرفی کنیم که آفیس پکیج چی هست. آفیس پکیج آفیس پکیج که یک برنامه است. برنامه چی است؟ اداری است. صحیح. شما در دفترها شرکت ها میتونید چیکار کنین؟ از این استفاده کنید و ورژن های مختلف داره برای خود. چی داره؟ ورژن های مختلف داره که آخرین ورژنش چی هستن؟ کسی اگه بلد باشن ورژنش چند بود؟ 2024. بعد ورژن دیگه داره به ترتیب مثلا چی داره؟ ورژن 2024 داره و 2021 داره مثلا در این قسمت دیگه داره. بنام چی بود؟ 2019 داره دیگه. ورژن هایی که ما و شما چیکار میکنیم 2019 بعد از چی هستن؟ 2016 و بعدم 2000 چند هستن؟ آخرین ورژنش 2013 است که شما میتونید از این نسخه ها چیکار کنین؟ استفاده کنین. دیگه وقتی که شما آفیس پکیج که نصب میکنین یعنی پروگرام ها برای شما چی میشه؟ اتومات نصب میشه. مثلا مانند چی؟ مانند مثلا ورد دیگه کاملا چی؟ اکسل، بعد از چی؟ پاورپوینت ما شما بگین. البته این ما شما میتونستیم سایز کلان هم نوشته کنیم. بعد از پاورپوینت چی میشه؟ اکسس. بعد از این چی میشه؟ یک پروگرام دیگه است به نام اوتلوک. ما شما زیادتر استفاده میکنیم اوتلوک. کنار ما یک فاصله بیتیم تا برای شما ایرور نتن. یعنی 5 پروگرام برای شما چی میشن؟ اتومات نصب میشن. مثلا طریق نصب کردن از این ما و شما برای شما بگم که همین اینستالیشن از چی رقم هست. خب اینا رو شد نصب اینستالیشنش که از فهمیدید شما چی کار میکنین؟ اینستالیشن ویندو آفیس یا بعضی آفیس میگن اینستالیشن آفیس. یعنی رو ما بیایم یک اسپلینگ میدونیم البته اشتباه نیست. اینستالیشن سیشن اینستالیشن 2024 ما و شما چیکار میکنیم؟ در نظر میگیریم 2024. اول شما باید فایل از این داشته باشه. فایل آفیس باشه براتون. فایل آفیس شما میتونین از گوگل یا از کسی که مثلا قبلا برنامه آفیس داره چیکار کنین؟ بگیرین در فلش میگیرین، در موبایل میگیرین، در هاردیسک میگیرین، فایلش بگیرین در خود در کامپیوتر ذخیره کنین. بعد از اینکه ذخیره کردین میایین در کجا؟ همین نصب ازین. مثلا ما یک پوشه داریم در این قسمت در بخش درایو دی خود. درایو دی است به نام چی است؟ سافتویر که هستن اینجا تمام برنامه‌های کامپیوتری که ما بخوایم در اینجا چیکار کنیم؟ ذخیره کنیم. مثلا آفیس 2016 هست، آفیس مثلا 2019 داریم ما در این قسمت. ما مثلا آفیس های زیاد هست، مثلا 2019 هست، 2021 هم داریم. مثلا کسایی که کامپیوترهاشون مشخصاتش پایین هست میتونه اینا رو نصب کنه. البته در مشخصات های بالا مثلا چیکار مشکل نداره. و برای خودمون که اصلا نصب کرده است چی هست؟ 2024 است. مثلا آفیس 2024 هم ما در این چیکار کنیم داره مثلا 2024. طریق نصب از این فایل که شما مثلا میگیرین کلا چی است؟ داخل یک برنامه به نام چی است؟ وینیر است. وینیر چی است؟ یک فولدری است که داخل از ما و شما میتونیم چیکار کنیم؟ فایل خود قرار بدیم تا ویروس و بعضی هک و مشکلات های دیگه داخل از چی ایجاد نشه. مثلا این فایلش فایل اصلیش چقدر است حافظش؟ مثلا 3.70 3 جی بی و 70 ام بی ما و شما چیکار در نظر میگیریم. مثلا شما می‌نویسین در این حافظش سکنین در این قسمت که شما میتونین این فایل بگیرین از ما، بعد در کامپیوترتون چیکار کنین؟ نصب. مثلا پاراپاتیس بیاین، مثلا در قسمت پاراپاتیس برای ما و شما چیکار میکنن؟ امی درباره کامپیوتر ما و شما مثلا ما حافظه‌اش برای ما و شما چیکار میکنه؟ نشان بده. البته اگه شما نمودید در این قسمت هم برای شما چیکار میکنه؟ نشان داده میشه مثلا چقدر حافظه‌اش هست. بعد که نمیره خاص اینجا برای ما و شما بود مثلا سایز حافظه چقدر است؟ 3.70 جی بی یا 3 جی بی و 70 ام بی. بعد اینا بر تاریخ هم داره که چه وقت ساخته شده، در کدام تاریخ مثلا چی شده. مثلا اینا رو ما کار نداریم. ما این فایلش گرفتیم، بعد از سرزی راست کلیک میکنین اوپن ویت چی میزنیم؟ ویت برنامه خود وینیر. بعد که زدین در این قسمت ما چیکار میکنیم؟ فایل دات اکس زیره چیکار میکنیم؟ نصب میکنیم.
مثلا سر فایل دات اکسی بزنید سر امضی. همیشه هر پروگرام، هر سافتوری که شما میخواین چیکار کنین، نصب کنین، یا سه تب نصب میکنین یا چی، فایل دات اکسی آخرش چی هست؟ دات اکسی است. این حالی به خاطر که یک ذره زمان میگیره تا چی به بعد از اقامت خیلی آسان نصب میشه، چیزی سختی نداره. یعنی شما هر پروگرام میتونید در کامپیوترتون چیکار کنین، خیلی آسان نصب کنین. مثلا ما شما در این قسمت اینجا، البته این بر ما شما چرا؟ چون ما در قسمت تنظیمات ویندوز یک چیز خواندیم به نام ویندوز سکیوریتی خواندیم. شما ویندوز سکیوریتی چیکار میکنید؟ کسی خوانده برشه؟ بلد هستین کسی؟ ویندوز سکیوریتی کس در این قسمت ما شما چی داریم به نام ویندوز سکیوریتی. بعض اوقات برای شما پروگرام ها رو چیکار میکنن؟ بلاک میکنن، مثلا اجازه نمیده برای ما شما چی شود؟ نصب شود. در اون صورت ما شما باید چیکار کنیم؟ سر ویندوز سکیوریتی میایم، گزینه به نام معنی سیتینگ میاین از این قسمت و اینی برنامه رو چیکار میکنین؟ از گزینه پلان چی میکنین؟ آف میکنین، خیر فعال میکنین. آره همین تنظیمات، یعنی چند پروگرام که شما تنظیماتش غیر فعال کردین، اینا رو بیاین مثلا همین قسمت برنامه رو سر از یک بار کلیک کنین تا برای ما شما چی شود؟ نصب شود. البته ما نصب کرده داریم، اما برای اینکه شما بلد شوین که با نرم افزار مشکل نداشته باشین، برای شما ما نصب میکنیم. مثلا این دفعه این حال برای ما شما چی اومد؟ میگه آیا میخوایی مثلا نوتیفیکیشن آمد که میخوایی نصب کنی؟ بگو یس بگو از این قسمت. این حال سیسه آفیس چند است؟ 2013 و 2024. بعد که آمد شما چیکار میکنید؟ در این قسمت بزنید چی؟ اینستال آفیس. یعنی مالو که تو اینستال آفیس بزنی برای تو یک تنظیمات آفیس برای تو چی میشه؟ نصب میشه. این مرحله خیلی آسان است که وقتی گیریمید براتون تکمیل شد، 100% کامل شد، برنامه آفیس برای شما چی میشه؟ نصب میشه. دیگه چیزی سخت ندارم. دیگه ما این گزینه رو مثلا از قسمت غیر فعال میکنیم و زمانی که نصب شد برای شما در کجا ظاهر میشه؟ در قسمت استارت مینو برای شما چی میشه؟ اینجا برنامه آفیس میاد. مثلا ما و شما امروز میایم مثلا این برنامه در حال چی هست؟ نصب شدن هست. دیگه ما چون نصب کردیم اجازه نمیتیم بازم چی شه؟ از قسمت تکس منیجر میایم این چی میزنیم؟ کانسل میزنیم. این پروگرام چون برای ما و شما یک آفیس اضافه نگیره، مثلا از قسمت بس کنیم. یعنی پروگرام دیگر هم از قسمت بسته میکنیم به اینجا. خب تا این قسمت متوجه شدین سایسته. این حال ما و شما میایم مثلا برنامه چی رو میخوانیم؟ برنامه ورد. خب شما گفتیم برنامه ورد چی هست؟ شما قبلا برنامه ورد که هست اینمی شرکت آفیس پکیج چی هست؟ محصول چی هست؟ برنامه ورد is a product محصول چی است؟ پروداکت شرکت به نام مایکروسافت است. Word is a product of Microsoft تعریفش است. Microsoft which is used for mailing یعنی چی؟ ایمیل کردن معلومتا. mailing and چی؟ and reports. این یک تعریف برنامه ورد است. میگه برنامه ورد چی است؟ یک محصولی یا یک تولید از شرکت چی است؟ به نام مایکروسافت است و برای چی استفاده می‌کنیم؟ برای مثلا گزارش‌دهی، برای ایمیل کردن ما و شما چیکار میکنیم؟ اضافه میکنیم. و خیلی تعریف‌های دیگه هم داره. مثلا برای چی است؟ برای درج مقاله و نوشتن کتاب ما و شما میتونیم چیکار کنیم؟ از این برنامه استفاده کنیم. و ما و شما در این قسمت می تعریف هم میگیریم در این قسمت برای خود که در این نیاز نباشه. این تعریف در این قسمت کنترل سی میگیریم. این برنامه ورد باز میکنیم تا شما بتونید راحت چیکار کنید. البته میتونیم ما و شما کنیم کلا از زیر بگیریم، کنترل سی بگیریم، بعد ما این برنامه ورد از قسمت باز میکنیم. اینی شد برنامه ورد برای ما و شما چی میشه؟ باز میشه. این حال شما از قسمت اینی که صفحه هم ما و شما هستن که شما میتونید از قسمت چیکار کنین؟ یک دونه صفحه یا یک دونه
تمپلیت ما و شما چیکار کنیم استفاده کنیم، یا یک دونه پیج ما و شما باز سفر ما و شما به حساب چی میگه. بعد در قسمت صفحه از به نام چی هست؟ کلا داکیومنت است. داکیومنت یعنی چی؟ اسناد است. شما این مثلا از این قسمت میتونید یک دونه صفحه جدید بگیرین و از این چند میتونید شما یک دونه صفحه رو چیکار کنید استفاده. نمونه های صفحه در این قسمت برای ما و شما خیلی زیاد است. به این شکل اگه شما خواستین یک صفحه ساده رو بگیرین از قسمت به نام چی میذارین؟ به نام بلانک داکیومنت. بلانک داکیومنت میگیرین، بعد میین برنامه‌ای که چیزایی که ما خواندیم در این قسمت چی میکنین؟ کنترل وی میزنین. یعنی اینجا برای ما و شما چی به مثلا آفیس پکیج هم در اینجا درج کنیم. بعد میین در این قسمت، یعنی برای شما تا این قسمت متوجه شدیم. این حال ما و شما مییم مثلا چیکار میکنیم؟ ساختاری که مثلا برای ما و شما چی هستن؟ ورد چند بخش برای ما و شما چی میشه؟ تشکیل میشه. این ما و شما دربارش چیکار میکنیم؟ صحبت میکنیم. مثلا ما بیم مثلا در این قسمت برای شما توضیح بدیم این ورد برای ما و شما چی شد؟ بسته شد به نظرم، نه؟ به خاطر که ما یک برنامه دیگر رو باز کردیم، ورد دیگر بعضی اوقات برای ما و شما چیکار میکنه؟ ایرور میده. این شکل نباید ما و شما و دیگر رو نصب میکنیم. برای ما و شما یک چون یک بار برنامه رو که شما نصب کنیم برنامه دیگه هم برای شما چی میشه؟ روی از اتفاق میفته. حالا ما و شما به خاطر یک کار چی کنیم متوجه نشیم، بازم ورد بزنیم برای ما و شما شاید باشه. خب این باید دوباره از نو چی میگه چی شود؟ نصب شود. طریق نصب کردن از طریق ما و شما بلد شدیم. ما به ادامه درس. این بار ما و شما چیکار میکنیم؟ گفتیم ما میخوایم که شما تا این قسمت چیکار کنین؟ بلد شدین. و اینی صفحه که می صفحه چی هست؟ صفحه اصلی ما و شما هست، صفحه ورد ما و شما هست. ما و شما ساختار ورد مثلا ورد از چند بخش برای ما و شما چی میشه؟ ساخته میشه. ورد is divide مثلا به معنی چی معنی میده؟ به معنی تقسیم کردن. divide به چند بشه؟ از 10 بخش مختلف برای ما و شما چی میشه؟ تقسیم بندی میشه. مثلا divide میگیریم در این قسمت که از این شماره 1 میگیریم، ما و شما شماره 1 مثلا از این قسمت انتخاب میکنیم. این از این قسمت مثلا ما و شما شماره بگیریم بهتر است به نظر، یا شماره هم نگرفتیم از این قسمت بلد میگیریم. یکی چی هست؟ شما در قسمت های بالای صفحه هست این چی هست؟ تایتلش هست. به نام چی میگه؟ تایتل بار. تایتل بار از چی ساخته شده؟ تایتل بار. یعنی شما میخواین مثلا یعنی موضوع رو ذخیره کنین، به نام چی ذخیره میشه؟ به نام مثلا عنوان مثلا نوشته کنین مثلا ورد اینترودیوس مثلا چی نوشته میکنین؟ یا آفیس پکیج اینترودیوس اینتروداکشن ما و شما درس میکنین، فرق نمیکنه. اینتروداکشن ورد. این حالا در قسمت های بالا برای شما چی میشه؟ اینتر بزنیم تغییر میکنه به نام چی هست؟ اینتروداکشن. یعنی گزینه بالا رو به نام چی یاد میشه؟ به نام تایتل بار. بعد برنامه وردکست از چند بخش ساخته شده. یعنی قسمت های بالای صفحه وردکست به نام چی هست؟ اینا رو به نام چی میگیم؟ کپشن بتن میگیم. به نام چی؟ کپشن بتن. کپشن بتن بتن هست. یعنی چیکار میکنه؟ شما از قسمت میتونین میره بسته کنین، دوباره از این چی میتونین مینیمایز کنین، مثلا با پنجره رو نیمه باز کنین. از قسمت هم میتونین پنجره رو کلا چیکار کنین؟ گم کنین. بعد دوباره میتونین میره چیکار کنین؟ از قسمت بین صفحه دوباره مثلا برنامه خود چیکار کنین؟ باز کنین. که میره به نام چی میشه؟ به نام کپشن بتن. بعد در این قسمت های وردکست در سمت چپ کست یک دو گزینه در اینجا کست بنا به نام چی میگه؟ که شما مثلا یک برنامه رو میخواین تایپ کنین، بعد میخواین دوباره برگردانین. یعنی میره چی میشه؟ یعنی به نام چی هست؟ کویک اکسس بار. یعنی کویک چی؟ اکسس بار. یعنی مرحله از چند مرحله شد؟ از 3 مرحله تا حالا که یعنی شما یک مرحله رو میتونین چیکار سریع بیارین. دیگه در پالوی از یک است شما این قسمت ها کست اینی رو ما و شما چیکار میکنیم؟ مثلا منوی فایل داریم کنار ما و شما بر اساس منو میخونیم، منو اینزرت، دیزاین، لیاوت، رفرنس، اینا رو ما و شما به ترتیب چیکار میکنیم؟ کار میکنیم. اینا رو به نام چی میگن؟ به نام منو بار. منو چی؟ بار. دیگه در پالوی از یک است پالوی منو بار ما و شما دیگه چی داریم؟ یعنی قسمت ها چی هست؟ خطکش هستن. مثلا چی هست؟ درجه داره. مثلا شما میتونید اینا تا این قسمت بیاید مثلا واسه من دوباره مثلا موندم قسمت 3 یا میتونید این رو شما چیکار کنید؟ در قسمت های بالا قرار بدید. مثلا در قسمت مثلا چی خواستید؟ باز اینا رو میتونید که میره به نام چی یاد میشه؟ به نام ما و شما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام رولر.
بعد اینا دو نوع رولر، یکی سمت پایین است که از این قسمت خاص شما ویو بیاین، یعنی گزینه داریم به نام چی رولر، خاص غیر فعال کنین غیر فعال هم میشه. بعد دو حالت، یکی در قسمت های سمت چپ است، یک قسمت در بالا که یعنی پایین از این به نام چی میگه ورتیکال رولر و سمت چیشو میگه افقیشو به نام چی میگه هورزونتال رولر که یعنی می رولر ما و شما به نام چی یاد میگیریم هورزونتال رولر. هورزونتال رولر مثلا این دیگه اینجا نوشته کنید هورزونتال رولر. بعد این دیگه هم چی میشه ورتیکال رولر. ورتیکال رولر. بعد در این قسمت های پایین که هست اینی رو به نام چی میگه اسکرول میگه. شما چیکار میکنین توسط از پایین بالا کنین اسکرول بار ما و شما میگیم. بعد دو حالت داره، یکی سمت چپ هست باز یکی قسمت های پایین. باز قسمت های پایین هم ما و شما چی میگه من میری به نام چی میگه اسکرول بار میگه اسکرول بار. بعد دو حالت گفتیم یکی ورتیکال اسکرول بار داریم ما و شما چیه یکی هورزونتال. ورتیکال مثلا ما و شما در نظر میگیریم ورتیکال اسکرول بار. بعد این اینجا ما و شما اسپلینگ زیاد اشتباه داریم خیلی مشکل نداره. دیگه هم چی میشه هورزونتال مثلا هورزونتال اسکرول بار هورزونتال اسکرول بار اسکرول بار. ایسا اینی را ما و شما در قسمت ایجاد کنیم تا ما و شما ایجاد بشه. دیگه به ما در پالی از کسی در این قسمت های پایین که شما هر کار میکنین بر شما چیکار میکنین نشان مثلا از قسمت بین صفحه خود چیکار میکنین کلان میکنین کنار باز ماوشون زوم شوه یا زوم اوت شوه یا دوباره یعنی حالت صفحه است به این حالت دیده شوه مثلا صفحه شما با رید مود باشه پلین لی اوت باشه یا این قسمت به این شکل باشه مثلا حالت شما همیشه چیکار میکنین حالت چی رو میگیریم پلین لی اوت. بعد در این قسمت های پولوی که از پایین سمت چپ زبانش انگلیسی است چند صفحه است پیج چند است کنار به نام چی میگن به نام استاتیس بار. به نام چی استاتیس بار استاتیس بار که اینا نامای چی هست انگلیسیش هست که شما باید حفظ داشته باشه. یعنی در کل از برنامه ورد این مجموعش هست که به ما و شما از قسمت هم بریم برای از چیکار بتونیم یک شماره بندی هم کنیم که تا بتونیم شما راحت تر مثلا متوجه شید مثلا بهش. یعنی چند بخش ساخته شده برای ما و شما از 9 بخش. برنامه وردم برای شما تشریح کردیم. برنامه ورد چی هست is a product of Microsoft. شرکت به نام مایکروسافت که شخص به نام چی هست بیل گیتس هست مسئول همین شرکت و تولید شده چی هست شرکت مایکروسافت برای چی استفاده فور میلینگ اند چی ریپورتس برای گزارش دهی برای ایمیل کردن ما و شما چیکار میکنیم برای درج مقاله کتاب نوشتن ما و شما چیکار میکنیم معلومات چیز زیاد داره و چند بخش بر ما و شما ساخته شده از 9 بخش مختلف. گزینه بالا کسه به نام چی هست تایتل بار. بعد از کپشن بتن این قسمت ها رو به نام چی میگه کپشن بتن میگه. بعد این قسمت های پالوی بالا که است کویک اکسس بار و داخل دیگه چی هست مینو بار است از مینو ساخته شده که هر کدوم مینوی دیزاین مینوی لی‌اوت رفرنس میلینگ و قسمت های دیگه. بعد در پالوی از که است هورزونتال رولر خطکش مثلا افقی میشه ورتیکال رولر خطکش عمودی ساخته شده دیگه اسکرول بار یا ورتیکال اسکرول بار ورتیکال عمودی و هورزونتال اسکرول بار شکل افقیش میشه. بعد دیگه ما و شما داریم به نام چی استاتیس بار یعنی از چند بخش ساخته شده از 9 بخش. تا این قسمت ما و شما جلسه معرفی است که باز ما و شما گرفتیم. بعد درس های خودم ما و شما از قسمت مینوی فایل شروع میکنیم تا قسمت های مینوی ویو رو ما و شما کلا تنظیمات برنامه ورد چیکار میکنیم میخوانیم. تا اینجا کسی سوال نداره و اینی بود جلسه اول ما و شما و بعد از ما و شما زیادتر درس ها رو چیکار میکنیم کار